به نام خالق زیبایی ها. یادمان باشد از امروز جفایی نکنیم، گر که در خویش شکستیم صدایی نکنیم. خود بتازیم به هر درد که از دوست رسد، بهر بهبود ولی فکر دوایی نکنیم. آری این درختانی که در دل دشت خشک ایستاده اند، تنهایشان ترک خورده و شاخه هایشان بی بر و ریشه هایشان در خاکی خشک و ترک خورده فرو رفته اند. روزگاری سایه‌شان پناهگاه پرندگان بود و انسانها برگ هایشان آواز باد را می نواختند. اما ناملایمات یکی یکی آمدند، خشکسالی های پی در پی، آتش سوزی افراد مرفه بی درد و بی توجهی انسانها به فریادهای خاموش طبیعت. تنها خاطراتی که در دل این طبیعت مانده، تنه‌های ترک خورده و صدای تلخ خنده کودکان و آواز پرندگان خسته و بوی آرزوی باران. این است حکایت زندگی امروز انسانها که طبیعت را